مرا یزنم کر است و بسیار آدمی خوب و ساده‌خیل است. خواهرم با او 1 سال شد زندگی دارد. الحال می‌خواهد که از او جدا شود. سببش فقط از حساب کر بودن یزنم هست. آیا در این موضوع شما چی گفتنی دارید؟ یعنی البته جدا شدن این خواهر از این مردی که در این کسلی ناشنیدنی مبتلا هست، اگر با این خاطر از این بنده خدا جدا شود در نزد خدا گناهکار می شود. لیکن برادرها بسیار شما میپرسیده برای کریم هست، هم برای آدم کلانسال هم برای کودکوما. مرحمت برادرها پرسین اره گینای با کدوم شهر را بگی روان میکنه با تویشتن دستافکه میکنه. برادرها برای پراستاتیت همچنین برای همخوابگی را خوب کردن مردونگی وقفت کردن امپیوس اومگی. برادرها برای خراب شدن هم گفته بسیار آدم میپرسیدن. مرحمت برای خراب شدن به حد دور خوب اومگی فوتزول در روخش نسیگه 8 تا 14 کیلو خراب میکنه. زن در کارش بسیار آدم میپرسیدن. مرحمت اریجینال شای مولات خوابگی را ای 20 تا 45 دقیقه دراز میکنه. این آوردیم یک پچکش پریمیر توپ 15 کیلوگرم 20 متر. شخصانی که میخواهند سرحد قزاقستان را به یگان مشکلی بگذرند، پس برای شما توصیه میدهیم در دکومنت ها یگان مشکلی باشد از جهت رجیستراسیا میگراسیونکا همش را با خواست الله حل میکنند. شما را به سرحد قزاقستان برده و ساق سلامت با خواست الله آورده میرسانند. برای زن و مرد فرق ندارد. از نام شبکه حاجی میرزا گپ زنید تخفیف کرده می شود. معلومات بیشتر با رقم های روی اکران بوده تماس بگیرید. برای شما سفری خوب خواهیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پیش از آنی که یک جایه با شما دعا کنیم، اولا تمام این برادرانی که از راههای دور برای ادا کردن نماز جمعه حاضر شدند، همه این مهمان ها را خوش آمدید میگویم و از همه شما برادران عزیز خواهش من این است که حبیب خدا میگوید من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیکرم ضیفه. هر کسی که اگر ایمان بر خدا دارد، هر کسی که ایمانی بر روز قیامت دارد، مهمان را باید که احترام کند. احترام مهمان بالای همه ما و شما واجب است. از این خاطر با قدر آن قوت، آن استطاعتی که داریم، انشاءالله این برادرای مهمان را احترام میکنیم، حرمت داری میکنیم و یک جای با شما دعا میکنیم که خدای مهربان قدم این مهمان ها را به این شهر خداوند مبارک بگرداند و در هر قدمشان خدای مهربان حسنات کتابت کند و هر مراد و مطلوب های نیکی که در دل این مهمان ها هست خداوند آگاه است. اگر نیک باشند، به فایده اسلام باشند، خدایا برآورده بگرداند و خدای مهربان این جمعیتی که برای ادا کردن نماز فرض، برای ادا کردن نماز جمعه حضور دارند، خدای مهربان این ثوابهای نماز جمعه را در نامه اعمالشان کتابت بفرمایی و فردای قیامت خدای مهربان این جمعیت را از گروه نیکبختان، از گروه نجات یافتگان سربرداشتند موفقشان بگردانی و خدایا این جمهوری ما را آباد بگردانی، در هر یک ساحه‌ای که نباشد پیشرفتی او را پروردگار را پیدا بگردانی و تمام آن مسئولینی که بالای این
مردم ما هستند. خدایا توفیقشان را رفیق بگردانی، عمرشان را دراز بگردانی و خدمتگار راه اسلام بگردانی. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. امروز موعظه‌ای که داریم در اطراف سوال و جوابهای شما هست که اینها را انشاءالله الحال جواب میگردانم و از همه شما دیگر خواهش میکنم که سوال ننویسید، زیرا که خیلی سوالهای مانده است که اگر من چند جمعه دیگر هم که اگر جواب گردانم تا حال سوالها وجود دارد. از این خاطر دیگر سوال نویساندن بس کنید، زیرا که باز در موضوعهای نو میگذاریم. قریب چند جمعه دیگر باز موعظه های ما و شما دیگر از دیگر صحبت ها شروع می شود و سوال های شما بی جواب می ماند. از این خاطر دیگر می توانین الحال تا زمانی که خودم نگویم یعنی شما سوال ننویسید. اینجا یک چند سوال های تعجیلی آمده است، الحال اینها را جواب می گوییم، بعدا به سوال هایی که نزد من هست جواب می گردانم. السلام علیکم حضرت داملا، من کسیته های شما را در یک ماشین گوش کردم. سخنهای شما به من بسیار معقول شد. برای همین از روز پنجشنبه از یک قشلاق دوردست دنقره برای 2 سوال آمدم. التماس همین روز سوال مرا جواب دهید. مرا برای انگشت شهادت را برداشتن مسخره میکنند، وهابی میگویند و میگویند که از 18 فاسد کننده نماز 1 تایش انا همین است. و دوم سوال از قفای ولد زینا که دانشمند است نماز خواندن درست است یا نه؟ از قفای ولد زینا البته نماز خواندن جایز می شود در حالتی که اگر در برابر این ولد زینا، یعنی کسی که از زینا تولد شده است، اگر یگان عالم دیگر وجود داشته باشد وای پیش درآید، این حالت در نماز جمعیت همه کراهیت پیدا میکند. یعنی در حالت یک عالمی که ولد زینا نباشد باید که وای پیش درآید، لیکن وقتی در بین همین جمعیت بغیر همین ولد زینا دیگر هیچ دانشمندی نیست وای پیش می درآید، در نماز شما هیچ خلل و زلل پیدا نمی شود. زیرا که این فرزندی که تولد شده است این هیچ گناه ندارد. همه گناه همون پدر یا گویم همون مرد یا همون زنی که در این آفت، در این معصیت چنگ زدن، انا اونها در نزد خدا مسئول و گناهگار هستند. این ولد زینا هیچ گناه ندارد، فقط از حساب همون مادری فاسقه و فاسدهش گویم در این یک خیلی بیچاره یک مصیبت وزنین، یک داغ در حیات او پیدا شده است. لیکن برای برداشتن انگشت که در حالت التحیات ما و شما میخوانیم، وقتی اشهد ان لا اله الا الله گفتن دمی برداریم، اشهد ان لا اله دمی برداریم، الا الله دمی پرتاییم. وقتی انسان مسخره میکنند، وقتی انسان وهابی میگویند، باور کن وای شاید که در وجودش هیچ از ایمان و اسلام چیزی وجود نداشته باشد که وقتی انسان عمل سنت پیغمبر در چنگ میزند و یا مسخره میکند که تو وهابی هستی. اگر وای وهابی باشد باز یک سخن دیگر گفتنی بدم. از این خاطر برداشتن انگشت این سنت است. انگشت ها را بردارین. من یک بار دیگر در این موضوع گفته بودم، کسی می بردارد ثواب میگیرد، کسی نمی برداری به همون انسانی که انگشت چمی بردارد خلل نرسان، خلل نرسان، زیرا تو علم نداری. اگر تو علم داشته باشی مرحمت بیا نزد ما، کجا در 18 فاسد کننده نماز در برداشتن انگشت است؟ اگر در کدام کتابی هم که باشد این سند ندارد، این قول رد است، این دلیل ندارد.
در فاسد کننده نماز برداشتن انگوش باشد، وقتی که 35 36 حدیث پیغمبر خدا در باب برداشتن انگوش باشد. این از کجا از فاسد کننده است؟ وقتی پیغمبر خدا میگه هی اشد علی الشیطان من الحدید، وقتی این حدیث پیغمبر خدا همین برداشتنی که شما میبردارین، انگشت اشهد ان لا اله ده که برداشتین، وقتی میگذارینش همچنان است که در سر شیطان شما با یک آهن زده باشین. اینقدر ثواب دارد. مسخره کننده در نزد الله البته گناهگار می شود. من به همه شما مراجعت میکنم، بردارین ان شاء الله ثواب میگیرین. السلام علیکم حضرت داملا، یک سوال دارم. اولا رحمت خدا بر شما باد و خواهان آنم که عمر با برکات نصیب شما گردد. حالا بسیاری ها بعض دینداران چاروای گوسفند، گاو و بوز مانند اینها را به مزارها برده در حق آنها قربانی میکنند. آیا این موافق اسلام درست است؟ قربانی میگویند فقط برای الله جایز است، بغیر الله میگویند شرک است. این درست است؟ با احترام یکی از محبان شما التماس همین روز جواب دهید. من جمعه گذشته در این باب شما صحبت داشتم و باز چند جمعه پیش گفته بودم که اگر کدام از شما اگر یک چاروای را گرفته نزد مزار میبرین و به نام مزار وقتی که ذبح کردین، والله که وای دیگر چی گوشت خوک خورید چی گوشت وای خوری، هر دش در حکم برابره. به نام انسان ذبح نمیکند. ما گفته بودیم، باز میگوییم که چارواها را فقط به نام الله ذبح کنید، فقط به نام الله. حتی اگر یک آدم داملای شناخته شده برای شما حتی خانه شما آید به نام وی که ذبح کنید، و یک گوشتش حرام است و یک خوردنش جایز نیست. فقط انسان هر یک قربانی که میکنین، هر یک مال را که ذبح میکنین، فقط بسم الله الله اکبر. ما از حساب همین مزارها اینقدر ملامت ها شنیدیم، لیکن میلش باز میگوییم من فقط میخواهم که شما زیارت درست به جا بیارید. باز میگویم که من به مزارها، به اون حضرت هایی که در این وادی های ما و شما خوابیدن، من به اونها سر به سر نمیشوم. اونها هم یکی از دوستان خدا هستند، اونها هم خدمت کرده در راه اسلام هستند، لیکن از این طرزی که شما عبادتشان میکنید از این اونها ناراضی هستند. شما درست زیارت کنید، یک آیت خانه در حقش بخشید روی تمام. با طواف او، با بوسه کردن او، از او حاجت طلب کرد، اینا شرک به الله میشود، شما گناهگار میشوید. که جمعه گذشته من برای شما گفته بودم که مردم راحتی آمده بودن، از 20 نفر زیاد، همونها ما را گفتند که داملای چگونه زیارت از دخترها سری لوچ رفته حضرت امیرجان دیوالهاش بوسه میکنند. مهمان ها گفتند جوانای عزیز، من به همه شما باز مراجعت میکنم که این سخنهای مرا درست فهمید و آن گونه‌ای که من برای شما تعلیم میدهم انا همین راه درست تعلیمش انا همین است. انا همین گونه شما برای زیارت روید. زیارت، مقصد از زیارت فقط یادآور شدن از روز مرگ خودتان است که انسان باید که یادآور شود که من روز از روزها چیکار میکنم، وارد قبر میشم. نه به خاطر بوسه، نه به خاطر یگان حاجت طلب کردن. و مالی که میکشید، قربانی که میکنید، اینقدر شما اگر دوستدار حضرت امیرجان و حضرت سلطان ویس قرنی و دیگر بزرگوارها باشید، در همون خانه تان کشید. همسایه های فقیر بیچاره و مسکین دارید، در همونها خام تلاش کنید. انشاءالله ثواب همو بر روح همونها میرسد. این جای پوشیدش نیست.
بسیار ضرور. السلام علیکم دوملای محترم حاجی میرزا. اولا دعا میکنم که با شما علم لدونی و علم نافع باز هم نصیب و روزی گرداند. من یک سوال دارم، آیا زرد میلش هر کی ما را ملامت میکنه کردن گیره، این منبر جای ملامت هست، اینجا جای استراحت نیست. اینجا جای هست که این وقتی من این صحبت میکنم به ضرر چندین نفر آدم است. بعضی آدم ها باور کنین از مزارها آمده شکایت کردن که زیارتچی کم شده است. دوست را پیغمبر گفتن ممکن یا ممکن نه. آیا خدا را اعتراف میکرد نمیکرد؟ من وقتی به تاریخ نظر کردم 90% مورخ ها به این رفتگی هستند که زردوشت منجم بود. یعنی گویم یگان حکیمی بود، در پیغمبریش هیچ دلیل های وجود ندارد. حتی در همین 4 کتابی که چه انجیل، چه تورات و چه زبور و چه قرآن، در هیچ کدام این نام زردوشت ذکر شدگی نیست. از این خاطر الحمدلله که ما امروز دین داریم، دیگر حاجت نه به دین زردوشت داریم نه به دین نصرانیش داریم. مادام قرآن آمد، پیغمبر ما که آمد، همه دین ها منسوخ شده. و شما یقین دانید که این نصرانی هایی که امروز عبادت دارن، امروز حضرت عیسی را پرستش میکنند، این دین اینا خیلی تحریف شده است. این انجیل خیلی دیگرگونی ها کردگن، انجیل اساسی وجود ندارد. اگر انجیل اساسی وجود می داشت، این قصه هایی که در قرآن آمده است که حضرت عیسی نام پیغمبر ما را اون زمان ها گرفتگی بود، اونا همه اونا باید که در قرآن می آمد یا در انجیل ثبت می شد، لیکن وجود ندارن. همه اونها را دشمن ها گرفتن. برای من نه حاجت به دین زردوشتش داریم نه به دین نصرانیش داریم. این الدین عند الله الاسلام است. فقط خدا خودش میگه دینی که در نزد من قدر دارد، دینی که در نزد من اعتراف دارد، دینی که من صاحبای اون روز قیامت نجات میتونم، فقط اسلام است و خلاص. به هیچ نرخ، به هیچ منصب دین هاتون نفروشین که این دنیای 2 روزه است. فردا پشیمان میشوین، دیگر فایده تان میکنه. امروز بسیاری ها آمده میگویند که برادرها با چند مبلغ دین ها دین فروشی میکنن و دیگر میکنن. من انشاءالله باوری دارم این مردم ما هیچگاه به این دین قدم نمیزند، هیچگاه. انشاءالله باوری کامل است. السلام علیکم داملای شیرین سخن اکای حاجی میرزا. در مسجد ما جوانان عموما در صف اول نمی نشینند، چون که جوانان را موی سفیدان نمی گذارند که در صف اول نشینند. حکمش در نزد خدا چیست؟ پیغمبر خدا در حدیث های مبارک برای احترام موی سفیدها گفتگی ها دارد. ما موی سفیدها را البته احترام میکنیم، به قدر موی سفیدها میرسیم، زیرا روز از روزها شما هم موی سفید میشوید و میخواهید که باید که باز جوانها شما را هم چیکار کند؟ احترام کنند. ما همه وقت باید که احترام موی سفیدها کنیم، احترام همون مادرهای پیرانسال به جا بیاریم. لیکن در مسئله در صف اول ننشستن جوانها، اینجا موی سفیدها حقوق ندارند. یعنی وقتی جوان است می آید، وقتی در صف اول در مسجد می نشیند، حتی داملا هم حقوق ندارد که وی از جاش خیزاند یک نفر دیگر در اونجا نشاند. زیرا اونجا جوانی هست که از ساعت 9-10 بیچاره برای که من در صف اول نشینم و صحبت را خوب گوش کنم گفته از راه های دور آمده با یک اخلاص خیلی بلند حاضر می شوند. اگر ما وی از دستش گرفته و مثال از جاش خیزانیم، آیا در این ما و شما گناهگار میشیم؟ در مسجد هیچ کس حکم کرد. حتی حبیب خدا را بینید، لا تعظیمونی فی بیت ربی، مرا در مسجد الله چیکار نکنید؟ تعظیم نکنید گفتن. از این خاطر کدام جوانی که در صف اولم که باشد، اگر همون موی سفیدی که آمد از پس همون جوانم که نشست، هر جای خالی یافت و نشست، انشاءالله در این ثواب میگیرد از اوی که یک جوان از جاش میخیزاند و در جای وی می نشیند.
این ده حقوق ندارین. من برای کارهای دینی پایی می شوم، پدر و مادرم صد راه من می شود. از کارهای ثوابی که من انجام می دهم پدر و مادر من هم در این کار ثواب شریکن یا نه؟ البته شریکن. اگرچه اونها صد راه تو هم که شوند، لکن تو در مسئله اطاعت الله پدر و مادر هیچ کس اطاعت نمی کنه. اگر وقت پدر و مادر فرزند نگذارد که مسجد رود، نگذارد که نماز خواند، نگذارد که روزه گیرد، اینجا در فرزند حقوق دارد که گوید پدر و مادر من سخن تو را نمیگیرم، من سخن الله را میگیرم. زیرا پیغمبر خدا گفتگی هستند که در گناهگار شدن نزد پروردگار سخنی کسی نباشد، بنده نباشد و یا رد کنید گفتند. لیکن البته مادامی که اونها سبب به دنیا آمدن تو شیدگی که هستند، در ثوابهای تو البته شریکند. در حقشان دعا کن که خداوند اونها را مثل تو توفیق نصیب کند. درباره منافق کمی صحبت میکردید. با احترام مخلصان شما از شهر دوشنبه. قال رسول الله صلی الله علیه و سلم: اربع من کن فیه کان منافقا خالصا. پیغمبر خدا گفت اگر در کدام از امت من 4 خصلت وجود داشته باشد، 4 فعل وجود داشته باشد، وای منافقی تازه منافق است، بسیار تازه منافق است. این کدام عمل ها باشد؟ اذا اؤتمن خان، هر وقتایی که اگر امانت گذاری پیشش خیانت میکند. خواه از مال دنیا باشد، خان از یک برادر میرویم ما یک سیر دل ما نمیگوییم، میگیم برادر همین نزد تو امانت. اگر همون سیر دلی تو را رفته و آشکار کرد، اینم علامت منافقی هست. یا اینکه اگر در پیش او یک بار میمانی، یک مال میمانی و میگویی که من یک روز بعد یا یک ماه بعد از این مال خود خبرگیری میکنم، تا آمدن تو اگر در مال تو خیانت کرد، از مال تو چیزی گرفت، اینم علامت منافقی است. و اذا حدث کذب. دوم پیغمبر خدا گفت کدام انسانی که از امت من اگر دروغگو باشد و یا منافق است. دروغگو اینم منافق است. و اذا عاهد غدر. وقتی اگر عهد و پیمان میکند، در عهد و پیمانش وفا نمیکند. هر وقتی که وعده میکند، در وعدهش خلاف میکند. اینم نشانه منافقی هست. و اذا خاصم فجر. آخر در حضرت گفتن کسی که اگر از امت من جنگ میکند و دشنام میدهد، اینم علامت منافقی هست. یک روز ما بین عصر شام در مسجد من موعظه ها داریم. در باب همین منافق ما کمی صحبت کرده بودیم، حتی گویم بعض عصبانی هم شدیم، گفتیم قریب امروز 90% امت پیغمبر قریب منافق است. چه از حساب دروغ گفتنشان، چه از حساب امانت خیانت کردنشان، چه از حسابی که وعده را وفا نمیکنند، چه از حساب دشنامه هایی که میدهند. لیکن یقین دانید که منافق خداوند در قرآن خبر میدهد که در پسترین آتش دوزخ است. هر یک طبقه که در دوزخ وجود دارد، بالای و عذابش کمتر است. تا چند اگر پایان رفتن که گرفت، همون قدر عذابش وزنین می شود. پیغمبر خدا را پرسیدن آسان ترین عذاب دوزخ کدام عذاب است؟ آسان ترینش. پیغمبر خدا گفتند همان مرد گناهگار را میارند و در پیش او یک پای افضال آتشی نمیگذارند و میگویم پایها تا در همون پای افضال داخل کن. وقتی این آدم گناهگار پایهاش که در پای افضال که میدازد، با مجرد همون پایها در پای افضال جای گرفتن، میگوید همون مینه سرش میجوشد. این عادی ترین گفته است، سبک ترین عذاب دوزخ است. تصور کن که منافق در پسترین است، چند قدر عذاب دارد.
در کدام انسانی که اگر همین علامت ها باشد، این یکی از علامت های منافقی هست، این باید که ترک سازد. سلام علیکم اکای حاجی مرزا. ما یک گروه مخلصان شما از شما خواهش داریم که درباره ملاهایی که ایمان مستحکم ندارند و ما در شهر دوشنبه داملای داریم که از مردن میترسد و امر معروف نمیکند. اگر شما در این موضوع یک ثبت کسیتوی میکردید بسیار خوب میشد. پیغمبر خدا میگوید صلی الله علیه و سلم انما انا والله یهدی انما انا قاسم والله یعطی. پیغمبر خدا میگوید ما با این قدر شرفی که دارم، با این حبیبی که در نزد الله دارم، وظیفه من تبلیغ است، وظیفه من دعوت است به سوی بندگان خدا. باید بندگان خدا را من دعوت کنم به سوی یگانگی الله، به سوی عبادت پروردگار. این وظیفه من است گفت و وظیفه تمام امت من هم انا همین است که باید که امتان من چی باشند؟ مبلغ باشند، تبلیغچی باشند. از این خاطر هر نفری که امروز بگویم به حیث ملا و به حیث ایشان و به حیث شیخ و به حیث پیرزاده و دیگر که امروز شناخته می شوند، اگر اونها در همین خیل شرایطی که الحال ما زندگی داریم اگر سکوت اختیار کنند، باور کنید خیانتی در اسلام کردگی هستند. امروز روز خدمت است. امروز باید که حقیقت در بین مردم باید که ما و شما خبر، هر یک انسانی که مسئول است، هر انسانی که امروز در اطراف دسترخوان او را بالانشین میکنند، باید که البته به البته حق در نزد مردم خبر دهد. زیرا خداوند به ما و شما چی میگه؟ ولتکن منکم امه یدعون الی الخیر و یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر و اولئک هم المفلحون. باید که در بین شما گروه‌های باشد که مردم را تبلیغ کنند، مردم را امر معروف و نهی منکر کنند. هر کسی که امر معروف میکند، هر کسی که نهی منکر میکند، خداوند میگه اولئک هم المفلحون، اونها نجات یافته هستند در نزد الله. آیا نمیخوای که نجات بیابی؟ آیا نمیخوای در بهترین قصرهای جنت خدا را جا کند؟ به سبب چی؟ به سببی که تو در دنیا آن پیروای خودت، آن مخلصای خودت دعوتی به سوی اسلام میکنی. افسوس البته امروزها بسیار وجود دارد. بعضی روز یک برادر ما از راه دور آمده بود، دیگر ریان و شهرش نام نمیگیرم، گو معرکهای خیلی زیاد میکنیم لیکن تماما امر معروف وجود ندارد. میآیند ایشانزاده ها، میآیند شیخ زاده ها من میآیند، می نشینند، از خوراک استفاده میبرند، از مال و ملک خاندار استفاده میبرند، لیکن صحبت تماما وجود ندارد. حبیب خدا چی میگوید؟ ما من قوم یقومون من مجلس لا یذکرون الله تعالی فی الا قام عن مثل جیفة الحمار. حدیث صحیح است. پیغمبر خدا میگوید اگر در کدام خانه که توی باشد، در کدام خانه که خیر احسان باشد، اگر مردم دعوت کردند، تمام اونها آمدند، در اطراف دسترخوان نشستند، فقط از طعام خوردند و از خدا و پیغمبر صحبت نکردند، الا قام عن مثل جیفة الحمار. حبیب خدا چی یک تشبیه وزنین دادند؟ گفتند اون کسانی که این طعام خوردند و با خاموشی خسته رفتند، اینها طعام نخوردند بلکه از پوست و گوشت و نجاست خر استفاده بردند. در اطراف دسترخوان معرکه کلان، تمامی کسانی شناخته شده حضور دارند، لیکن مجلس خفت، آرام، هیچ صحبتی از الله نمی شود، هیچ صحبت امر معروف نهی منکر نیست. حبیب خدا گفتن شما اینقدر طعام نخوردید بلکه شما از نزد آن همین گونه حیوان خسته و رهسپار شدید. از این خاطر باید از مردن کجا میترسی؟ مردن خودش ساعت دارد، خواهی نخواهی میمری، چی داملا باشی چی آدم عادی باشی. کل نفس ذائقة الموت است. همه شما البته گفتن لذت مرگ میچشین، خواه امروز از خواه فردا هست، البته لذت مرگ میچشین. از مرگ هیچ کس گریخته نمیتواند.
صوفی علیه را خدا رحمت کند، اون صوفی بدن ویم، صوفی هست، شیخ هست. و حضرت میگه بهترین عمل که موصوف است نهی منکر و امر معروف است. بهترین عملی که در نزد پروردگار اجر دارد این امر معروف و نهی منکر است. خداوند به ما و شما حتی چی میگه؟ کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. شما ای امت محمد صلی الله علیه و سلم بهترین امت هستین. به چی خاطر؟ به خاطر آنکه شما امر معروف و نهی منکر دارید. از این خاطر شما در بین تمام این امتهای گذشته بهترین امت هستید. السلام علیکم داملای عزیز، یک سوال دارم. مرا یزنم کر است و بسیار آدم خوب و ساده‌خیل است. خواهرم با او 1 سال شد زندگی دارد. الحال میخواهد که از او جدا شود. سببش فقط از حساب کر بودن یزنم هست. آیا در این موضوع شما چی گفتنی دارید؟ یعنی البته جدا شدن این خواهر از این مردی که در این کسلی ناشنیدنی مبتلا هست، اگر با این خاطر از این بنده خدا جدا شود در نزد خدا گناهکار می شود. هیچگاه پیغمبر خدا می گوید ابغض الحلال الی الله الطلاق. طلاق حلال است لیکن بدترین حلال ها به حساب می رود. اگر مبادای همین برادری که به ما خط نویسانده است، اگر خواهری تو کر باشد و این مرد شنوا باشد، اگر خواهری تو را طلاق کنه چی حال می شود؟ چه حالت می شود؟ از این خاطر شما وارثاش هستین، پدر و مادرش وارثاش هستند. گویند که کر این یک درد الله است و قدرت دارد که خواهری تو را مثال کر کند، کور کند یا یگان بیماری دیگر را مبتلا کند. به این خاطر نکاح. البته وای میگوید، بیمار میگوید که الحمدلله خوبم. من چی میگویم؟ من میگویم که خدا را شکر. دوم میپرسم غذا چی میخوری؟ چی طعام میخوری؟ البته میگوید که خیلی شربت میخورم. میگویم که نوش جانت شود. سوم سوالش میکنم که یگان طبیب یگان نسخه نویسان، این یگان معالجت کرد. البته این بیمار میگوید که مثال فلانی حکیم مرا طبابت کرد. من میگویم که پای قدمش به خانه تو مبارک باد. این جمله ها را این آدم کر میگوید تیار کرد و بعد خانه بیمار رفت. آدم بیمار همه وقت عصبانی میشود. بیمار چند سال خواب آمد و پرسید. همسایه گفت حالا چی خیل است؟ گفت حالم بسیار بد است، قریب است که میمرم. این کر نشنید. گفت خدا را شکر. گفت از غذا چی میخوری؟ دیگری بیمار چند سال چیزی نخوردگی گفت خاک خوردم. گفت زهر خوردم. گفت نوش جانت شود. کر هم تا جواب گفتن نمیشنود اون بیچاره صدای وی. گفت از حکیم از دکترها کسی ترا آمده معالجه کرد یگان داروی نویساد؟ گفت کی می آید خانه من؟ گفت بجز عزرائیل کسی نمیاد. گفت خیلی قدمش مبارک باد. این کرها چقدر ساده می شود. از این خاطر این یزنه کر یافتن هم این خودش یک دولت است. هیچی گپ ندارد. گیر یزنه